خواهرها گوش بدن، یک داستان به درد برادرها هم میخوره، یک خاطره تلخه اما برای پیشگیری خیلی خوبه. چند سال پیش دفتردار انجمنمون در سروح گفت که فلانی 2 تا خانم آمدن دم در با شما کار دارن، میتونن بیان داخل؟ گفتم بیان داخل. آمدن داخل نشستن، چهرهشون خیلی کبود بود، چشمشون ورهم کرده بود، بر چهرهشون و سیماشون ترس و رعب و وحشت و ناامنی درونی آشکار بود. گفتم ببخشید هستم در خدمتتون، امری داشته باشید. اون بزرگتره صحبت کرد، با چند سال پیش ما یه آرزویی کردیم. گفتم آرزوت چه بود؟ گفت آرزو کردیم که ای کاش میشد ما با جن دوست میشدیم، با جن میدیدیم، با جن حرف میزدیم، فکر میکردیم یک کلاس قوی میشیم، جن در اختیار ماست، جن به امر ماست. 2 تا خانم، 2 تا خواهر، اینقدر میگه تلاش کردیم، شیفتی این بودیم که بگن جن باشون دوسته. این فکر خام از کلمون در بکنیم، بگن جن با جن دوسته، جن همراهشه، جن تو زندگیشه، جن هست، جن به امرشه، جن فرمانش میبره. این بزرگترین ضعف انسانه، مثل این که از بلندی به زمین بیفتی. میگه اونقدر تلاش کردیم، به هر دری زدیم تا آخر به آرزومون رسیدیم. حالا جن زده شدیم. گفتم حالا احساس قوت میکنی یا نه؟ احساس پهلوانی میکنید؟ جن رو به رخ کسی میکشید؟ گفت الان فقط میترسیم، نه شب خواب داریم نه روز خواب داریم. چهرهمون نگاه کن، دست و پاشون میلرزید، صحبتش میلرزید. یکیشون گفت الان که دارم صحبت میکنم فکر میکنم که یه چیزی تو حلقوم منه. آرامش، خواب، توان، همش وحشته، داریم میترسیم. راه نجات کجاست؟ سوره جن رو نخوندید؟ عرب جاهلیت اعتقاد داشت که هر کویری و هر دشتی و هر صحرایی و هر دره‌ای یک دیوی بر اونجا حاکمه. وقتی که از اون دره رد می شدن پناه می بردن به دیو اون دره که در امان باشن. سوره جن رو ورق بزنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و انه کان رجال من الجن من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. مردانی بودن از انس، از انسان، پناه می بردن به دیوان دره ها، به جنها. فزادوهم رهقا، به ترس و رعب و وحشت و ضعفشون افزوده شد وقتی پناه بردن به جن و دیو اون دره و از خدا روگردان شدن. پناه به جن بردن آدم رو قوی نمی کنه، جن رو به کار گرفتن آدم رو قوی نمی کنه، معصیت خدا کردن آدم رو قوی نمی کنه، جاهل شدن آدم رو قوی نمی کنه، ظالم شدن آدم رو قوی نمی کنه، تاجر شدن هم آدم رو قوی نمی کنه، خیر شدن آدم قوی میشه. تو اگر مال قارون داشته باشی تو قوی نیستی، چون قارون میلیونر زمان خودش بود، کسی که خداوند در قرآن اونو تاجر معرفی کرده اما اونو قوی معرفی نکرده. خداوند میفرمایند فخسفنا به و بداره الارض، ما زمین و قصر و زمین و زیر قصر او و پای او و خزائن او باز کردیم. زمین ما کل ممتلکات قارون و بلعید و خود قارون و بلعید و بعد به امر ما به هم آمد. قوی فقط خیره، خیری که نه برای شهرت نه برای ریا، خیری که فقط برای رضای خدا انفاق بکند.
اون قوی است. پس تلاش نکنید که تاجر بشوید. از لحظه اولی که قدم میگذارید در اقتصاد، در تجارت، به این نیت باشه که قوی بشوید، خیر بشوید، انفاق بکنید در راه خدا برای پیشبرد فرهنگ دینی و فرهنگ اسلامی و توسعه اخلاق در جامعه بشری و طهارت و پاکی. انفاق بکنید و هزینه بکنید.